سلام، چطوری؟ امروز داشتم بینی رو میکشیدم، به خودم گفتم که بیام یک کلیپ آموزشی در رابطه با بینی رو براتون ضبط کنم. روش خیلی ساده است، راحت میتونید این روش رو انجام بدید. حتما این ویدیو رو ببینید، خیلی مفید هست. بعد از این هم سابسکرایب رو فراموش نکنید، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا به محض انتشار ویدیو جدید مطلع بشید. پیج من در اینستاگرام هم دنبال کنید. در ادامه با ما همراه باشید. سلام، چطوری دوستای گلم؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. قسمت های قبل من براتون بینی سراخ رو گفتم، حالا میخوام از روبرو بگم. از روبرو هم مثل ویدیو قبل اول یک دایره میکشیم، قسمت پایینش رو به این صورت یک خط در راستای افق، دو تا دایره کوچکتر سمت چپ و راست، دو تای دایره یک اندازه هستند. اگر این دو تا دایره بیاد به سمت داخل، بینیش کوچکتر میشه پهناش. اگر خارج بشن و از این دایره بزرگ فاصله بگیرن، بینی پهناش بیشتر میشه. خب اول حفره‌های بینی رو مشخص کنیم. این قسمت نوک بینیمون هست، اینجا هم همینطور. دو تا خط اینجا بکشیم. یه خورده من کارم کج شده، دست چپ هستم، خاطر همین ببخشید. اینجا و اینجا ارتفاعش هم که دیگه بهتون گفتم میشه 1 برابر این، حدودا میشه اینجاها. از اینجاها میاد خطه میره به سمت بالا. اینجا هم همینطور و اینجا. از این خطوط اضافی رو پاک کنیم و شروع کنیم به سایه زدن. یک مقدار من سایه‌ش رو میزنم، همین فقط به خاطر اینکه حجم گیره کافیه. قسمت پایینش رو سایه میزنیم. این قسمت میاد زیر ابروها. نوک بینیشو میتونیم تیره تر کنیم که کامل مشخص بشه.
خیلی راحت. میتونیم محوش هم کنیم یه خورده. این صورت میشه یه بینی کاملا ساده و راحت. حالا اگر خواستید میتونید درجه تیرگیشو بیشتر کنید و اینا دیگه اون میل خودتون هست. خسته نباشید. این هم از بینی از نمای روبرود. حالا روش‌های مختلفی داره، فقط من حالا یکی از روش‌های ساده شو دارم بهتون میگم، یعنی روش‌های خیلی مختلفی داره. امیدوارم که لذت ببرید از این مطالب. خسته نباشید. خدا نگهدار.